از نظر فلسفی و روانشناختی، تغییرات تو زندگی به دلیل ماهیت پویای جهان بخشی از چرخه طبیعی زندگی هستند، مثل تغییر فصلها، رشد انسانها، پیشرفت تکنولوژی. برای همین تو این ویدیو میخوام با بررسی علمی و ارائه ابزارهای عملی بهتون کمک کنم تا تغییرات بزرگ رو به بهترین شکل مدیریت کنید. ما باید خودمون رو تو زندگی همیشه برای تغییرات آماده کنیم، چون اگر که ما برای تغییر آماده نباشیم دچار استرس، اضطراب و حتی افسردگی میشیم و ممکنه فرصت‌های طلایی رو تو زندگیمون به دلیل آماده نبودن ذهنیمون از دست بدیم. از طرفی ذهن ما همیشه در برابر تغییر مقاومت میکنه که این موضوع 3 دلیل داره. اولین دلیلش مکانیزم بقا تو مغزه. مغز انسان طوری طراحی شده که وضعیت موجود رو همیشه سعی میکنه که محافظت کنه. دومین موردش سیستم لیمبیک یا بخش قدیمی مغزه که وظیفه داره ما رو از خطر دور کنه. تغییرات حتی مثبت گاهی به عنوان خطر تعبیر میشن تو مغز ما. مورد بعدی ترس از ناشناخته هاست. مغز ترجیح میده که توی محیط آشنا بمونه، حتی اگه اون محیط براش ناخوشایند باشه. مثلا بسیاری از افراد در شغل یا رابطه ناسالم میمونن چون که نمیدونن شرایط بعدی چی جوری میخواد بشه. مورد آخرم ناخودآگاه و الگوهای قدیمیه. ذهن ناخودآگاه بر اساس تجربیات گذشته تغییرات رو با احساس شکست یا ناامنی مرتبط میکنه. مثلا کسی که در کودکی از اشتباهی سرزنش شده ممکنه تلاش‌های جدید رو همیشه ازش دوری بکنه. یه موضوعی که هست اینه که ما یک علمی داریم به اسم علم آمادگی ذهنی برای تغییر که اولین موردش نوروپلاستیسیته است که مغز ما انعطاف پذیره و میتونه با شرایط جدید همیشه سازگار باشه. تمرین و تکرار رفتارهای جدید میتونه مسیرهای عصبی تازه‌ای رو توی مغز ما ایجاد کنه. دومین چیزی که خیلی نقش داره تو این موضوع هورمون هاست. هورمون های استرس مانند کورتیزول در برابر تغییرات همیشه افزایش پیدا میکنن و استفاده از تکنیک های آرامسازی میزان کورتیزول رو همیشه کاهش میده و آمادگی ذهنی ما رو افزایش میده. مورد آخرم نقش سیستم پاداشه که مغز ما به موقعیت‌های کوچیک همیشه واکنش مثبت نشون میده. برای همین باید تغییرات رو مرحله به مرحله و کوچیک به کوچیک پیش ببریم. این سری استراتژی‌های عملیه که ما میتونیم مغزمون رو با اونها آماده کنیم. اولین موردش پذیرش تغییر به عنوان بخشی از زندگیه. تغییرات رو به جای یک مشکل به عنوان یک واقعیت اجتناب ناپذیر باید بپذیریم. تفکر هیچ چیز ثابت نیست، حتی چالش‌ها. دومین مورد بازسازی ذهنیته که دیدن فرصت‌ها به جای تهدید. مثلا اگه شغل خودتون رو از دست دادین، به جای تمرکز به ترس به مهارت‌های جدیدی که میتونید یاد بگیرید فکر کنید. جملات تأکیدی مثبت هم خیلی تاثیر داره. جمله‌هایی مثل من توانایی سازگاری با هر شرایطی رو دارم یا هر تغییر فرصتی برای من رشد به حساب میاد. سومین موردش هم ایجاد انعطاف پذیری روانیه که تمرین شکرگزاری که خیلی راحته، نوشتن روزانه 3 نکته مثبت درباره زندگی فعلیتون. مورد بعدی پذیرش عدم قطعیته. تمرین کنید که با موارد ناشناخته راحت تر باشید. مثلا بازی‌های رو انجام بدید که توی اون نتیجه پیش بینی نشده وجود داره. مورد آخر تجسمه. تکنیک‌های تجسم مثبت. هر روز چند دقیقه آینده ایدئال خودتون رو تصور کنید. بر جزئیات تمرکز کنید. چه احساسی دارید؟ محیط چگونه است؟ سعی کنید تغییرات بزرگ رو به گام‌های عملی و کوچیک تقسیم کنید. مثلا اگه میخواید به شهر جدیدی مهاجرت کنید، در مرحله اول بررسی کنید شهر و شرایط زندگی توی اون رو. در مرحله دوم پیدا کنید شغل و یک مسکن مناسب رو برای خودتون و در مرحله سوم برنامه‌ریزی کنید برای نقل مکان. مورد بعدی مدیریت اضطراب و استرسه که تنفس عمیق توی این موضوع خیلی نقشه پررنگی داره. یه تمرین ساده داره. 4 ثانیه دم، 7 ثانیه نگه داشتن و 8 ثانیه بازدم. این کار سیستم عصبی پاراسمپاتیک رو فعال میکنه و یه کاری میکنه که ذهنتون آرام بگیره. مورد دومش مدیتیشن و ذهن آگاهیه.
حضور در لحظه و تمرکز بر حال میتونه استرس ناشی از تغییرات آینده رو کاهش بده. مورد بعدیش ورزش و تحرک بدنیه. ورزش میتونه هورمون آندروفین ترشح کنه و به مدیریت استرس کمک بسیاری بکنه. حمایت اجتماعی تو این موضوع خیلی مهمه. با افرادی که تجربه مشابهی داشتن حتما صحبت کنید یا گروه‌های حمایتی یا روانشناسی رو پیدا کنید که میتونن راهنمایی‌های ارزشمندی به شما بکنن. حالا چجوری تغییرات رو برای خودمون ارزیابی کنیم؟ مورد اولش اینه که موقعیت‌های کوچیک رو سعی کنید همیشه جشن بگیرید. هر قدم کوچیکی که به سمت هدفتون برمی‌دارید به خودتون پاداش بدید. مورد بعدیش پذیرش اشتباهات و بازنگریه. تغییرات بزرگ ممکنه با اشتباه همراه باشه. این اشتباه‌ها بخشی از مسیر یادگیری شما هستن. اینو هیچ وقت فراموش نکنید. از اشتباهات خودتون درس بگیرید و سعی کنید مسیر خودتون رو اصلاح کنید. کلاً سعی کنید به جای ترس تغییرات رو فرصتی برای رشد ببینید و ذهن خودتون رو متقاعد کنید که هر تغییر پتانسیل یادگیری و رشد رو داره. این هم یادتون باشه که مغز ما نمیتونه تفاوت بین واقعیت و تصور رو تشخیص بده. مثلا اگه شغل جدیدی میگیرید خودتون رو در حال کار موفق توی اون محیط تصور کنید. پس وقتی توی مسیرش قرار گرفتید هیچ وقت به خاطر اشتباهات خودتون رو سرزنش نکنید. چون که تغییرات بزرگ همیشه با چالش و اشتباه همراهه. این بخشی از فراینده، نه نشونه‌ای از شکست شما. تغییرات هر چند چالش برانگیزن اما فرصتی برای رشد و یادگیری هستند. با پذیرش، برنامه‌ریزی و تمرین ذهن آگاهی میتونید از این فرصت‌ها به بهترین شکل بهره برداری کنید. از بین نکات گفته شده یکی رو همین امروز شروع کنید و بعد از اینکه استفاده کردید از نکات، تجربیات خودتون رو تو قسمت کامنت ها با هم به اشتراک بذارید. مرسی که ویدیو رو دیدید.